درود بر همراهان جان. MQ-9 ریپر امریکایی در بنغازی شکار شد. در رنده ترین پهپادی که تا امروز به توسط ایالات متحده آمریکا توسعه پیدا کرده است، یعنی MQ-9 ریپر، دیروز مصادف با 23 آگوست 2022 مصادف با 31 مرداد ماه سال 1401 شمسی در شهر بنغازی لیبی با موفقیت شکار شد. این پهپاد با استفاده از سیستم موشک زمین به هوای قابل حمل توسط انسان که به اختصار منپاد نامیده می شود ساقط شد. سرلشکر خالد المحجوب از طریق صفحه فیسبوک خود این خبر را تایید کرد. وی در صفحه فیسبوک خود نوشت که پدافند هوایی یک پهپاد فیلمبرداری ناشناس را که وارد آسمان بنغازی شده بود و در نزدیکی الرجمه و پایگاه بنینا پرواز می‌کرد هدف قرار داده و آن را سرنگون کرد. بر اساس تصاویر منتشر شده بعدی به نظر می‌رسد پهپاد پس از اصابت موشک زمین به هوا در حال سوختن و به آرامی روی زمین افتاده است. پهپاد ساقط شده در اثر سوختن و برخورد با سطح زمین تقریباً غیر قابل تشخیص است و به زعم برخی ممکن است CH-5 وینگ لونگ و یا CH-4 باشد، چرا که همه این مدل‌ها تا حد زیادی شبیه به یکدیگر هستند، اما مکانیزم عرابه فرود و محفظه موتور بسیار شبیه به پهپاد MQ-9 ریپر است. کشورهایی مانند فرانسه، ایتالیا، هلند، اسپانیا، انگلستان و ایالات متحده آمریکا همگی از کاربران MQ-9 ریپر هستند و پهپاد مذکور می‌تواند متعلق به هر کدام از اینها باشد که با هدف نظارت بر فعالیت‌های گروه شبه نظامیان واگنر روسیه و یا حتی ارتش ملی لیبی یا همان LNA وارد محدوده شده باشد. به عنوان بخشی از درخواست بودجه مالی 2021 نیروی هوایی ایالات متحده آمریکا قصد داشت تولید MQ-9 ریپر را پس از خرید تنها 24 فروند در سال 2021 کاهش دهد. با این کار کل خرید به 337 فروند کاهش یافته و برخی از گشت‌های هوایی خاورمیانه و شمال آفریقا به پایان می‌رسید. اما این تصمیم برای ژنرال مکنزی خوشایند نبود. فرمانده ستاد مرکزی یا همان سنتکام خطاب به کمیته نیروهای مسلح کنگره آمریکا در آن زمان گفت که سنتکام هنوز برای عملیات‌های ضد تروریستی و نظارت بر فعالیت‌های ایران بر تنگه هرمز نیاز واقعی به MQ-9 ریپر دارد. مکنزی همینطور اشاره کرد که اگرچه پهپادها در حال حاضر در برابر سامانه‌های پیشرفته پدافندی ایران آسیب‌پذیر هستند، اما قابلیت جمع‌آوری اطلاعات ریپر امروز بیشتر از هر زمان دیگر مورد نیاز است. به همین ترتیب ژنرال استفان تاونسند، فرمانده ارتش ایالات متحده آمریکا آفریکام، به کمیته گفت که در حالی که نیروی هوایی نیاز به داشتن پرنده‌ای برای یک نبرد سطح بالا دارد، موارد ضعیف‌تر نیز برای ما در آفریکام و سنتکام واقعا خوب کار می‌کنند. این اولین پهپادی نیست که در لیبی با مشکل مواجه شده است. سابق بر این نیز چندین مورد از جمله یک فروند MQ-1 پرداتور متعلق به نیروی هوایی ایتالیا در 29 آبان سال 1398 مصادف با 20 نوامبر سال 2019 در غرب لیبی سقوط کرد. چند روز بعد یک پهپاد نظامی ایالات متحده آمریکا MQ-1 سی گری ایگل که تحت پرچم فرماندهی آفریقای ایالات متحده آفریکام فعالیت می‌کرد در آگادز نیجر سقوط کرد. این سقوط بر اساس اعلام آفریکام به دلیل بروز یک مشکل مکانیکی بود. در آینده انواع پهپادها از جمله MQ-9 ریپر در این کانال بررسی خواهند شد. با تشکر از توجه شما. اگر محتوای این ویدیو برای شما مفید واقع شد، لطفاً آن را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.